سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. این کانالی که الان شما ویدیوهای ما رو میبینید کانالیه که قراره کلی چیزای جالب و موضوعات جدید در مورد بازارهای مالی با هم یاد بگیریم و کار کنیم و در مورد استراتژی با هم صحبت میکنیم، در مورد کندل خانی با هم صحبت میکنیم، در مورد خطوط روند اصلاحی و کلی مطالب جدید و جالب در کنار تحلیل ها و روانشناسی بازارهای مالی با ما همراه خواهیم بود. امیدوارم که ویدیوها براتون کارآمد و قابل استفاده برای همه بازارها باشه. خب الان یه مبحثی که میخوایم شروع کنیم، یه مقدار در مورد خطوط روند قرار با هم صحبت کنیم و خطوط مهم کلا. خب نگاه کنید، ما الان چارت یورو یو اس دی رو داریم میبینیم در تایم فریم دیلی. خب اول از همه این که خطوط مهم و کلا تحلیل تکنیکال برای اینکه شما بخواید معامله گر بشید و تریدر خوبی بشید نیازه، ولی به تنهایی کلا تحلیل تکنیکال به تنهایی نمیتونه شما رو یه معامله گر موفق بکنه. پس با ما همراه باشید تا ما نکات ریزی که میتونه شما توی معاملاتتون استفاده بکنید و به دردتون بخوره تا معاملات موفقی داشته باشین و تو این ویدیوها با هم کار میکنیم. خب اول از همه در مورد خطوط مهم میخوایم صحبت کنیم. خب خطوط افقی که احتمالاً اگر آشنا باشین با بازارهای مالی، خطوط افقی معمولاً اولین آموزش‌هاییه که تو دوره‌های تحلیلی و دوره‌های تکنیکال شما میگذرونید که آنالیز بازار رو بتونین انجام بدین. خب خطوط افقی شما اگر دقت بکنید از نقاطی تشکیل میشه که بازار تو اون قیمت استوب خورده، برگشت داشته یا اینکه روند خودش رو تغییر داده و ما اونجاها رو مهم میدونیم. به عنوان مثال الان این نقطه‌ای که الان خط آبی من اینجا گذاشتم، من اینجا با بعضی فلش‌های راهنمام استفاده میکنم تا شما کامل بتونید خطوط رو ببینید. خب پس من اونجا خط رو درست کردم، میبینید توی تایم 4 ساعته. حالا اگر بخوایم اینجا یه خط دیگه هم میتونیم بذاریم که اینجا رو به ما نشون بده. این هم میتونیم رنگش رو هم رنگ یکی بکنیم که تا حدوداً اون محدوده رو به ما نشون بده. پس نکنید اینجا 2 تا خط مهم گذاشتیم ما و این خط بنفشنگم که الان تکون میدم، اینم شما باید تو بهترین حالتش قرار بدین که گذشته بازارم ببینید که اونجا برامون مهم باشه. خب معمولاً بهترین حالت چجوریه؟ بهترین حالت اینه که از تایم فریم های بالاتر شما شروع میکنید به گذاشتن خط های مهم و میایین تا تایم فریم های پایین تر و قرار نیستم که چارتو خیلی شلوغ بکنید. کافیه که اون محدوده که قیمت در حال حرکته تا حدود خطوط مهم مشخص شده باشه. خب الان خطوط بنفش
چیزی که شما میبینید، بنفشنگی که میبینید اینجاها من گذاشتم، اینا از چی میاد؟ از تایم فریم ویکلی میاد. پس یعنی گذشته بازار، یعنی بر اساس گذشته بازار و تایم فریم های بالاتر من اومدم خطوط روند رو رسم کردم و از تایم فریم بالا شروع میکنیم به تایم فریم پایین تر. حتی در مورد خطوط روند هم به این شکله. خب من الان چارت رو بهتون نشون میدم. ببینید این خط که اینجا واسه ما مهمه، این خط بنفشنگیه که اینجا اومده. و در مورد خطوط روند این نکته رو باید بهتون بگم. حالا تو ویدیوهای دیگه باز یه مقدار ظریفکاری ها رو با هم بیشتر کار میکنیم که شما وقتی که خطوط رسم میکنید حتما شادوها رو در نظر بگیرید. الان این خط روند اگه بخواد اصلاح بشه، ببینید یکی از خطوط روند من یه مقدار رنگش رو تغییر بدم که این دوتا یه مقدار با هم مجزا نشون داده بشن. بله، این الان تایم ویکلی یورو یو اس دیه. خب ببینید من این برخورد این دوتا رو، این دوتا شادو رو اومدم یه خط روند قرمز رنگ گذاشتم و این یه دونه که مهمه برای ما اینجا. بعدی از چه تشکیل شده؟ از اینجا. اگه بخوایم دقیق بذاریم از این نقطه تا این نقطه. خب پس ببینید چارت ما جایی که الان قیمت هست بالای خط روندیه که ما اینجا داریم. میخوام با فلش نشون بدم اینو به این صورت. خب پس هنوز روند صعودی ما تو تایم ویکلی برقراره نسبت به خط روند بنفشنگ ما و حتی قرمز ما. خب پس اینجوری ما میتونیم جهت روند رو تشخیص بدیم. خب فکر کنم تا اینجا کافی باشه. تو ویدیوهای دیگه با ما همراه باشین و یه خبری داریم که در مورد استراتژی، ما استراتژی تو دست داریم که حالا در موردش با هم صحبت خواهیم کرد. اطلاعات بهتون میدم که باش آشنا بشین. استراتژی خیلی قویه که به شما سیگنال هایی رو میده که برای ورود و خروج از بازار و یه دیدی بهتون میده که به اضافه تحلیل تکنیکال شما میتونید موفق باشید. روز و روزگار خوش. تا ویدیو بعدی با ما همراه باشید. سابسکرایب کنید، برای دوستاتون بفرستید و لایک و کامنت یادتون نره. ممنون میشه.